در دوام عشق و عاشقی یک چیز را پی بردم و فهمیدم که من به صورت وی عاشق شدم، چون که سیرتن و پست بود. روزی می شود و بر می گردی و تعجب می کنی. می بینی که من موفق شدم، بدون فکر و خیال تو زندگیم را دیگر کردم. می بینی که دلم برات تنگ نشده است. باورت نمی آید که من همان انسانم. میدانی چی؟ آدم ها عادت می کنند به غم، به درد، به دوری، به تنهایی. تنهایی یعنی درد توی شبای سرد، تنهایی یعنی بغض تو صورت یه مرد، تنها مثل یه کوه فرهاد و چالشات، هرچی بهش زدن بیچاره خم نشد. تنهایی با خودت توی خیالتی، درگیر دیروز و فردا و حالتی. عشق واسه عاشقاست، واسه تو بازیه، این سرنوشت تنهایی راضیه.